سلام و درود، امیدوارم که حال یکایک شما عزیزان خوب باشه. آقا برای اینی که موشن گرافیک بخوایم بسازیم، خب یک سری پیش شرط‌ها، یک سری چیزا رو نیاز داریم، یک سری اطلاعات اولیه رو نیاز داریم. ما توی این جلسه، خب قبلا اگه یادتون باشه توی همین پلیلیست یه موشن گرافیک ساختیم، منتها خب در حد چند ثانیه بود و شاید در حد 7 10 ثانیه بود. ولی خب این بار میخوایم یه مقدار پا رو فراتر بذاریم و یک موشن گرافیک بهتر بسازیم، خب که بتونیم روش مانور بدیم. خب و یه جورایی دست شما هم گرم بشه و این بار از پایه‌تر، این بار از اول که از مشتری میخوایم سفارش بگیریم. پس این آموزش خیلی مهمه، اینو حتما سیو کن، لایک هم بزن که به من قدرت بده که همیشه بتونم آموزش خوب براتون ضبط کنم و این پلیلیست رو ادامه بدم. واقعیتش اگه ویو خوب نخوره من ترجیح میدم که ادامه ندم این پلیلیست رو، چون پلیلیست سنگینیه. خب آقا، برای اینکه یک موشن گرافیک رو شروع کنیم قبل از هر چیزی نیاز به یک سری اطلاعات اولیه از کارفرما داریم. معمولا کارفرما وقتی میاد جلو سناریو نداره، خب، و صدای نریتور هم نداره. پس شما اولویتتون اینه که یک نریتور اطرافتون باشه، چه خانم چه آقا. نریتور کسیه که اون حالت راویه برای شما، میگه اون متنی که وجود داره رو اجرا میکنه. خب ما بهش میگیم نریتور. حالا میتونه این نریتور کسی باشه که جای کاراکترهای انیمیشن صحبت کنه، میتونه جای راوی باشه یا هر چیز دیگه. پس شما یک نریتور نیاز دارید اینجا و ما میخوایم آموزش یه جورایی اینجا کامل باشه. پس اگر کارفرما برای شما سناریو رو آورد چه بهتر. حالا من ویژگی‌های سناریو رو میگم، باید اونجوری باشه و اگر نبود باید اصلاح کنید. اگرم بود که چه بهتر، مستقیما میرین برای ضبط. اگر خودتون شرایطشو دارید که میتونید با صدای خودتون ضبط کنید که چه بهتر. خب اگر ندارید یک نریتور قطعا باید پیدا کنید که باتون همکاری دائم داشته باشه. خب یعنی هر موقع شما سفارش میگیرید مبلغ اون نریتور هم حساب کنید و سفارش رو بگیرید. همیشه مبلغ نریتور رو پیش بگیرید، چون کسیه که با شما داره کار میکنه، اعتبار خودتون رو خراب نکنید پیشش. خب یعنی مشتری همیشه معمولا روش کار به این صورته که 50% پیش پرداخت میده به شما برای کل کار. خب و شما درجا پول نریتور رو میدید که نریتور اصلا با شما همیشه راحت کار کنید، یعنی سفارش که میفرستید براش سریعا در لحظه برای شما کار کنه. و یادتون هم باشه شما با نریتور به همین صورت کار میکنید، 50% رو بهش میدید، 50% بعد از اینکه کار رو تحویل گرفتید. اگر نریتور خودتون هستید و راوی خودتون هستید که دیگه چه بهتر، هزینه‌های شما کم میشه و کار بهتر پیش میره. خب برای نوشتن سناریو ما اول یک سناریو کلی می‌نویسیم اینجا و بعدش میریم سراغ اینی که چجوری ضبطش کنیم، چجوری نویزگیری کنیم و کلی داستان دیگه، که بعدش بریم سراغ اینی که داخل افتر افکت شروع کنیم کار کردن، ساند افکت‌ها رو به شما آموزش میدیم کار کردن و همه کلی کار مختلف. یه سری ویژگی‌ها باید داشته باشه. قبل از هر چیزی شما باید بدونید که اصلا راجع به چی دارید کار میکنید. مثلا عنوان چیه؟ خب عنوان موشن گرافیکی که میسازید چیه؟ اینا رو باید از کارفرما بپرسید. ببینید بچه‌ها، فرم حرفه‌ایش اینجوریه که شما اگر به صورت حضوری با کارفرما دارید صحبت میکنید، یک فرم بریف داریم که اطلاعات رو میگیرید. کسایی که کار گرافیک انجام دادن، کار طراحی لوگو، کارهای مختلف گرافیکی، خب میدونن فرم بریف چیه. یک فرمیه که یک سری اطلاعات میگیری از کارفرما. خب اطلاعات اولی که نیاز داری رو میگیری و اون اطلاعات رو شما برای خودتون توی ذهنتون فراوری میکنید و اون موشن گرافیک و سناریوش رو طبق اون مینویسید، بعد میرید برای ساخت. و این نکته خیلی مهمیه. یکی از این اطلاعات اول عنوانه. آقا عنوان کسب و کار چیه؟ من اینا رو الان فرضی، چون یکی از دوستان اومد گفت آقا برای آژانس هواپیمایی، دیدین احتمالاً کامنتش هم یک در میون معمولا میذاره برای آژانس هواپیمایی بساز. من نمیتونم، حالا من بدون دوست عزیزم بگم شما الان نزدیک 200 300 مورد گفتیم، من نمیتونم بیام 200 300 مورد موشن گرافیک بسازم اینجا. خب خیلی چیپ میشه و کار بی لول میشه. خب و بهتره که چند مورد از خوبا شما میسازیم که دیگه حالا کار شما هم راه بیفته و بقیه بچه‌ها هم یاد بگیرن و بعدش میریم حالا تکنیک و این چیزا. بعد هر چند جلسه که تکنیک یاد دادیم یه سری مثال عملی اینجوری میزنی. عنوان چی باید باشه؟ عنوان میپرسید از کارفرما. من اینا رو الان از خودم میگم. مثلا ما میگیم آژانس هواپیمایی، همونی که همون دوستمون گفت، هواپیمایی. خب بعد بچه‌ها میگید شماره تماست چیه؟ شماره تماسا رو ازش میگیری. توی موشن گرافیک نیاز اون شماره تماسا. خب مثلا شماره تماسا میگه فلان شماره تماسه. خب
که شما انتهای موشن گرافیک مثلا میگه تلفن های تماس یا هر چیزی امکان دارم نیاز نباشه بگید، فقط آدرس بگید یا آدرس اینترنتی رو بگید کفایت کنه. خب شماره تماس هم همیشه میگید، یه شماره تماسی هم بگید که تلگرام داشته باشه که فایل‌ها رو میخواید بفرستید به صورت زیپ تو تلگرام بگید بفرستید، این بهترین حالت ممکنه. آدرس میپرسید، آدرس اگر نیاز بود که درج بشه، اگرم نیاز نبود درج بشه که نمیپرسید. اینا رو به خود کارفرما میگید که به صورت آپشنال بعضیاش مثل آدرس میتونه نزنه اصلا. خب بچه‌ها نکته مهم، رنگ سازمانی. رنگ سازمانی خیلی مهمه بچه‌ها. همیشه از کارفرما بپرسید که رنگ سازمانی چیه. هر ارگانی، هر نهادی یک رنگ سازمانی داره. من تو صفحه چت جی پی تی هم حالا بهتون بگم در جریان باشید، به این دلیلی که می‌خوایم سناریو با کمک چت جی پی تی بنویسیم. من اگه یادتون باشه گفتم هوش مصنوعی رو قراره دخیل کنیم. این پروژه رو من توی هم پلیلیست هوش مصنوعی میذارم بعداً، هم توی پلیلیست افتر افکت. خب و حالا شاید تو پلیلیست هوش مصنوعی جدا یه دور بهترش رو ضبط کنم که دیگه انقدر حاشیه افتر افکت هم نداشته باشه، مستقیما در مورد هوش مصنوعی باشه. رنگ‌های سازمانی اینجوریه که بچه هر ارگانی یک رنگ سازمانی داره، هر نهادی. اگر رنگ سازمانی نداشته باشه لولش زیاد بالا نیست واقعیتشو بخواید. مثلا شما وقتی میگن اسنپ یاد رنگ سبز میافتید، وقتی میگن ایرانسل یاد رنگ قرمز میافتید، وقتی میگن همراه اول یاد رنگ آبی و تقریبا زرد و نارنجی میافتید که این دوتا رنگ ترکیبن با هم دیگه. و کلی ارگان مختلف که حالا اگر شما هم چیزی میدونید همین الان توی کامنت ها مثالشو بزنید که بقیه بچه‌ها بدونن. توی کامنت ها بنویسید که چه سازمانی رو میشناسید با چه رنگ و رنگ‌های مختلفی. این رنگ ها روانشناسی رنگ داره. من یه جلسه کلا در مورد روانشناسی رنگ صحبت میکنم براتون. هر رنگی روانشناسی داره، شما میتونید مشاوره هم بدید به کارفرماتون. مثلا میگیم اداره پست از رنگ زرد استفاده کرده. رنگ زرد که ایرانسل هم توش استفاده کرده نماد جنب و جوشه، نماد تحرک زیاده. خب اداره پست یک سازمانی که توی حوزه حمل و نقل استفاده داره کار میکنه. ببینید حمل و نقلا اصولا از رنگ زرد استفاده میکنن. نمونهش تاکسی ها یا دیدید بچه تاکسی تو صد شهر زرد دارن استفاده میکنن رنگشون. این رنگ زرد رنگ جنب و جوشه. اداره برق چون داره بحث برق دیگه، بحث سرعت برق، از رنگ زرد استفاده کرده. حالا شما هم مثالایی که میشناسید و بگید و دلیلش رو اگر میدونید بنویسید، اگرم نمیدونید من خودم براتون توضیح میدم چرا هر ارگانی از اون رنگ استفاده کرده. و این رنگ شناسی ها رو من یک جلسه کامل براتون توضیح میدم. و هر کارفرمای حرفه‌ای خب قطعا یک سری رنگ داره، یک سری رنگ سازمانی داره. اگر بهتون داد چه بهتر، اگر نه خودتون بهتره بدونید که برای چه کسب و کاری از چه رنگی استفاده کنید و با مشورت با خود کارفرما از اون رنگ داخل موشن گرافیکتون به عنوان رنگ پایه استفاده کنید. پس این شد. مثلا من میگم آقا آژانس هواپیمایی بهترین رنگایی که میشه توش استفاده کرد بچا رنگ آبیه. خب آبی رنگ آرامشه بچا، کسایی که رنگ آرامشه و رنگ کسایی که محافظه‌کارن. خب بچا رنگ آبی مزیتش اینه که زود میشه بهش اعتماد کرد. خب یعنی مثلا اگه نگاه کنید بانک‌ها از رنگ آبی استفاده میکنن برای که راحت پولتون رو بدین بهشون. خب و استرستون کمتر باشه. محیط‌های بانک اکثرا رنگ آبی استفاده کردن، حالا تک و توکی از رنگ‌های حاشیه‌ای هم استفاده کردن. ولی خب رنگ آبی یک رنگ سازمانیه که باعث ایجاد اعتماد میشه. پس ما از رنگ آبی داخل این آژانس هواپیماییمون استفاده میکنیم و میتونید بگید حتی از رنگ زرد هم استفاده کنیم چون نماد حمل و نقله. ولی خب چون ما آژانس هواپیمایی و میخوایم که یک سری مسافر داریم جابجا کنیم و مسافرها باید بهمون اعتماد کنن و این مبلغی به ما بدن و احتمالاً ما این آژانس هواپیماییمون هدفش چیز دیگه ای که جلوتر بهتون توضیح میدم چیه، بهتر از رنگ آبی استفاده کنیم. خب گزینه بعدی بعد از رنگ سازمانی که انتخاب شد خطوط قرمز. بچه هر ارگان یا هر نهادی یک خطوط قرمزی رو داره. خب میگه فلان حرفو نزن، فلان چیزو نگو، فلان کارو نکن. داخل موشن گرافیک هم از فلان المان استفاده نکن. خب مثلا میگه وقتی داری از هواپیما استفاده میکنی از فلان مدل هواپیما استفاده نکن توی نمادهای آژانس هواپیمایی من. حالا ما اینجا چیزی رو نمی‌نویسیم چون ما آژانس هواپیمایی نیستیم و خطوط قرمزشو نمیدونیم و اونو دیگه کارفرما قطعا باید بگه. گزینه بعدی اسلوگانه. بچه اسلوگان رو نمیدونم چقدر باهاش آشنا هستید. اسلوگان همون شعاره. ما گفتم این اسلوگان من خودم هم گفتم اول، گفتم که به گوشتون بیاد. کارفرما رک بهتون بگم دنبال این کلمات قلم به سرم براش استفاده کنی. خب و اینجوری راحت‌تر بهت اعتماد میکنه. خب من الان بیام بگم شعار، خب بعد طرف یکم بی لول براش. خب
اسلوگان رو بگید بهش، بعدا اگه توضیح خواست بگید اسلوگان معنی شعاره، چون توی بحث‌های گرافیکی ما میگیم اسلوگان، خب شعار تبلیغاتی رو توی بحث‌های برندسازی و کار گرافیکی. اسلوگان یا شعارشو میپرسید. هر ارگان حرفه‌ای یک شعار داره. اگر نداشتم زیاد مهم نیست بچه، این اجباری نیست، این اختیاریه. خب مثلا میگم میاد میگه بانک ملت، مثلا بانک ملی، بانک فلان، یا هر چیزی، مثلا چیتوز، هر چیزی یه شعاری دارن که توی تبلیغاتاشون اگه نگاه کنید معمولا این شعاره گفته میشه، معمولا به صورت شعر هستن، آوا دارن. خب پس این شعار خیلی مهمه. خب گزینه بعدی خدمات و محصوله. خب بچه ها ببین چه خدماتی ارائه میده یا چه محصولی برای ارائه دادن برای فروش داره. خب ما الان آژانس هواپیمایی هستیم، پس در مورد محصول خط میزنیم اینجا، پس میشه خدمات ارائه دادیم. خب خدماتی که ارائه میدیم چیه؟ خب برگزاری تورهای مسافرتی، خب و گرفتن اقامت، مثلا میگم انگلستان، اقامت مثلا تحصیلی. خب میدونید حالا من اینو اصلا نه در جریانشم نه چیزی، من اینو از خودمون داریم می‌نویسیم. ما اینا رو خب اوکی کردیم، آماده است. خب و الان میایم چیکار میکنیم؟ سناریوشو مینویسیم. شما میتونید اگر سابقه داشته باشید سناریو رو خودتون بنویسید، اگر یعنی سابقه سناریو نویسی، اگر نداشتید میان چیکار کنید؟ میان به چت جی پی تی یه توضیح مینویسیم و بهش میگم که آقا همچین کاری رو برای من زحمت بکش انجام بده. مینویسم من یه موشن گرافیک میخوام بسازم و میخوام یه سناریو برام بنویسی. خیلی ساده توضیح دید، سختش نکنید بنویسی. خب که راوی اونو بخونه روی موشن گرافیک و اطلاعات اصلی هم از این قراره. بچه میتونید برای اینکه اذیت نشید خب اینو توی فایل ورد هم بنویسید، بعدا بیاید انتقالش بدیم به اینجا. عنوان کسب و کار آژانس چی؟ آژانس هواپیماییه. خب بعد میره جلوی خط فاصله میذارم که جدا بشه. توش اشاره کن برای اطلاعات بیشتر به سایتشون به آدرس سر بزنن. اینو به جای شماره تماس گذاشتم، شما هم میتونید اینو کار انجام بدید. بعد رنگ سازمانی رو دیگه نمیخواد بهش بگید، رنگ سازمانی چیزیه که ما میدونیم. خطوط قرمز که نداره، پس می‌نویسیم شعار تبلیغاتی هم نداره. خب خدماتی هم که ارائه میدن، برگزاری تورهای مسافرتی ارزان قیمت و ولی با کیفیت که میخوام خیلی حرفه‌ای به این اشاره کنی و خدمات دیگهش گرفتن ویزای، گرفتن اقامت، من بگم تحصیلی و کاری توی کشورهای استرالیا و انگلستان و میخوام یه سناریو رسمی
و زیر 1 دقیقه برام بنویسی که راوی بتونه اجراش کنه. خب این شروع میکنه نوشتن. نشو با ما سفر متفاوتی رو تجربه کنید. آژانس هواپیمایی ما با سالها تجربه، بچه اون قسمتش مثلا من توضیح میکنم اصلا نداریم. آژانس هواپیمایی ما با سالها تجربه ارائه خدمات. بچه عنوان کسب و کار اسمشو ننوشتیم. اسمشو بذار بدم بهش اسم عنوان، منظورم از اسمش بود، من یادم رفت بگم بهتون. اسم کسب و کارم آژانس مسافرتی هواپیمایی ماهان است. خب یه بار دیگه الان برای من می‌نویسه با آژانس هواپیمایی ماهان سفر تنها یک مسیر نیست، یک تجربه متفاوت است. ماهان با سالها سابقه درخشان برگزار کننده تورهای مسافرتی با کیفیت اما مقرون به صرفه برای مقاصد داخلی و خارجی است. اگر به دنبال اقامت تحصیلی یا کاری در کشورهای استرالیا، انگلستان هستید، مشاوران تخصصی ما گام به گام در کنار شما هستند. برنامه‌ریزی دقیق، خدمات حرفه‌ای و پشتیبانی کامل امضای خدمات ماهان است. خب ببینید بچه‌ها، برای اطلاعات بیشتر به وبسایت ما به نشانی فلان مراجعه کنید. ماهان انتخاب مطمئن برای سفر و آینده. بچه یه اسلوگان خودش نوشت، من اصلا اسمی از اسلوگان آوردم، هیچ شعاری اینجا نذاشتم براش. خودش میبینید وقتی کار حرفه‌ای می‌نویسه چت جی پی تی هم چقدر تمیز و حرفه‌ای برای ما نوشت. خیلی راحت شما الان یه دونه سناریو دارید. پس یاد گرفتیم که چه چیزایی نیاز داریم داشته باشیم که اطلاعاتی که به چت جی پی تی بدیم یا اینی که ما از کارفرما دریافت کنیم، خب که بتونیم طبق اون سناریو رو بنویسیم. ما تو این جلسه سناریو نویسی رو به شما آموزش دادیم که چطوری سناریو موشن گرافیک بنویسید. خب این رو میتونید خودتون بنویسید طبق همین فرمولی که بهتون توضیح دادم و با زبان رسمی بنویسید بهتره بچه‌ها. خب بعدش توی جلسه بعد آموزش بهتون میدم که چطوری همین رو ضبطش کنید، نویز گیریش کنید و آمادهش کنید برای اینی که بچه حتی میکروفونتون هم ضعیفه هیچ مشکلی نداره، من بهتون آموزش میدم چطوری صدا رو افزایش بدید، کیفیتش رو، چطوری حجم صدا رو ببرید بالا، نویز گیری کنید و اینا، بعدش ببریمش داخل نرم افزار افتر افکت. توی جلسه بعدی می‌خوایم یه تیکه کوچیکی با نرم افزار آدیشن کار کنیم، ادوبی آدیشن، و این کارا رو انجام بدیم و حتی یه جلسه هم جدا توی آن پلی لیست هوش مصنوعی میذاریم که چطوری با هوش مصنوعی همین افزایش کیفیت اون چیزا رو انجام بدیم. پس توی جلسه بعد با ما همراه باشید. این ویدیو رو ممنون میشم اگر براتون به اندازه کافی خوب بوده لایک کنید و اینو با دوستاتون به اشتراک بذارید و کانال من اگه سابسکرایب ندارید حتما همین الان سابسکرایب کنید. توی جلسه بعد میبینمتون با یه قسمت حرفه‌ای تر.